Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Population is, I have told you that population is what population consists of all elements that are being studied. Population چیست؟ او مکمل elements رو داره یا item رو داره که او رو ما مطالعه میکنیم، study میکنیم، analysis میکنیم. صحیح است؟ Let me just give you an example about the population and sample. یک مثال است population و sample. For example ما میگیم ما یک analysis یک تجزیه میکنیم، صحیح است، که در پونتونی مورا محصلین مثال امی satisfaction rate of the students of the Mura universities about the statistic class ما چک میکنیم که satisfaction satisfaction rate محصلین مورا یا سمستر دوم که هستن مثال ما میگیم که satisfied است یعنی است از ساعتی statistic. نو باز ما کدام صنف را تارگت کردیم؟ صنف دوم است. در این صنف مکمل پاپولیشن مکمل محصلین چی است؟ ای پاپولیشن است. مثال باز ما میگیم که ما رای مکمل محصلین رو نمیگیریم، صحیح است. ما میخوایم که فقط 3-4 محصلین رو ما میگیریم، از اون رای میگیریم، صحیح است، و ما انالیسیس میکنیم که محصلین راضی است یا راضی نیست از مضمون استاتستیک، صحیح است. این وقت ما یک مکمل صنف را گرفتیم که او را پاپولیشن میگن و امی چندین محصلین را که ما گرفتیم از سامپل یک نمونه ما گرفتیم، ما سریع تجزیه میکنیم. نو مکمل صنف پاپولیشن شد و چند نفر را یا چند محصلین را که ما با خاطر تجزیه خود یا تحلیل خود را گرفتیم او یک سامپل است. دو مثال فار ایگزامپل کووید-19 امی کرونا ویروس که بود، ما چک میکنیم که در کرونا کدام مقصد کرونا ویروس که است کدام عمر مردم را زیاد میزنه. مثال ما چک میکنیم که عمرش یک نفر ایجی که از 20 سال کم است، از 20 سال زیاد است، از 50 سال زیاد است، ما چک میکنیم که کدام عمر یا کدام ایج نفر را زیاد میزنه یا زیاد افکت میشه از اون، صحیح است. نو ما باز چی میکنیم؟ یک مکمل population means the people all over the world. در مکمل دنیا مردم که است او مکمل چی است؟ population است. و باز ما اقسم کردن نمیتونیم که ما از مکمل کشورها مقصد دیتا را جمع کنیم، از هر کشور هر نفر ما دیتا را جمع کنیم، صحیح است، و ما تجزیه کنیم، تحلیل کنیم که کرونا ویروس کدام عمر یا کدام ایج مردم را زیاد میزنه، صحیح است. نی بسیار زیاد کاستش مصرفش زیاد میشه، وقتم زیاد میگیره. ما وقت آل کم داریم و ما میخوایم که مصرف ما کم شود که ما تجزیه کنیم، خوب درست تجزیه کنیم. باز ما چی میگیریم؟ باز ما از هر کشور مثال 5 نفر را باز ما میگیریم و از هر عمر مثال از ایج 20 2 نفر میگیریم، از ایج 20 از 20 که زیاد باشه، از 50 زیاد باشه 2 3 نفر از هر کشور ما میگیریم، صحیح است، و ما چک میکنیم که کدام مردم را زیاد میزنه کرونا، صحیح است. سکوی کلش دنیا مردم که است ای پاپولیشن است و یک خورد ما سامپل که گرفتیم 2 نفر را که ما جمع کردیم ای چی است؟ ای یک سامپل است. نو ای پاپولیشن و سامپل است. حالا کلیر شد پاپولیشن و سامپل که پاپولیشن و سامپل مقصد چی است؟ یا ما سیمپلی میگیم که پاپولیشن چی است؟ پاپولیشن مثال یک complete portion است، صحیح است. So we have a complete data, this is population, and from this we are taking a small portion for data analysis. So that is called what? That is called a sample. We can also say sample is a subset of population, a small set of population. Okay, so population is a large set, and from this set when we are taking a small portion, a small subset, so that can be called is a sample. So I hope you got this idea. So if you have any question related to population and sample, so you can ask. So in this slide we have population, and on the next slide we will have sample. So if you have any questions, so you can ask about the population and sample.
Do you have any question? I need your response. Okay, so there is no question related to sample and population. Okay, so in this slide we have a sample. So look at this. Here we have a definition. In the definition it says the sample as a sample is, the name implies, is a smaller representation of a large whole, good and head. जब मकसद या a micro image of a large group, a part या portion or subset of population is called sample. इन जो मुख्तलिफ ideas असतं. अवल idea میگه की sample چی است؟ از نام ظاهر است، نمونه است. A small representation या small portion چی است؟ population या subset population است. So this was all about the sample and population, and it is being cleared. Okay, so now next slide what we have, let me check it. Okay, so here through image I have represent a sample and population. This is a complete population and we have a small portion is a sample. Okay, next. سايس إن شاء الله ما دريم ميجم بدريم تشريم يمكن مشكلة نيستفهم سونيلا إن شاء الله ما بدريم تشريم يمكن فهم. So next we have census and sampling. What is the difference between some census and sampling? فرق بين census and sampling چی است؟ Census into definition نشتاست and census enumeration, a detailed study of all the units composing the problem are made. A census is a sample of the entire population. ببین اینجا ما census تعریف چی کردیم؟ census ما گفتم که یک sample است for entire population. Look at this. ما یک population اگر دارم complete population for example, یک complete population اینجا موجود است پیش ما. complete population مثلا مکمل دیتا صحیح است. و ازی وقتی که ما یک small portion میگیرم به خاطر انالیسیس یا به خاطر تجزیه کردن، این رو ما sample میگیم. این رو ما چی میگیم؟ sample. So this is sample. این sample است، یک small portion ما گرفتیم. این population است. و پیشتر ما گفتیم که ما سامپل چرا میگیریم؟ به خاطر تجزیه کردن یا به خاطر تحلیل که ما یک نتیجه بگیریم. صحیح است. ما مثال دادیم که در صنف شما مثال ما در صنف شما چک میکنیم که چقدر محصلین از استاتستیک کلاس چی است، راضی است. نو ما دیتا میخوایم از محصلین. صحیح است. نو محصلین ما پیشتر گفتیم که مکمل صنف مثال 20 نفر دارد یا 20 محصلین است در یک صنف. از اون ما 3 محصل که میگیریم به خاطر تجزیه، به خاطر تحلیل که ما چی کنیم که چی محصلین از یا چی که فیصد محصلین از مضمون استاتستیک درسش از درسش ساتیسفاید است، مطمئن است. نو ما یک چند محصلین را گرفتیم، او یک سامپل است و پاپولیشن مکمل صنف است. ولی سنسس چی است؟ سنسس مقصدی است که اگر ما مکمل پاپولیشن را از سامپل میگیریم، مکمل پاپولیشن ما از سامپل میگیریم و ما میگیم که ما تجزیه میگیریم. مثال ما ایکس نمیگیریم که ما یک چند محصل را میگیریم از صنف شما که ما چک کنیم که آیا امین محصلین از درس استاتستیک راضی است یا راضی نیست، مطمئن است یا نیست. بجایی که ما چند محصلین بگیریم ما مکمل صنف را تجزیه میکنیم. نما مکمل صنف مقصد مکمل صنف پاپولیشن است. نمی پاپولیشن اگر ما مکمل صنف از سامپل بگیریم صحیح است و تجزیه کنیم، این باز ما سنسس میگیم. و سامپلینگ چی است؟ سامپلینگ مقصد چی است؟ few units، چند یونیتس را ما میگیریم، چند محصلین را ما میگیریم صحیح است. دوسری محصلین را ما میگیریم به خاطر تجزیه کردن. نو اون سامپل است. و سنسس اگر ما مکمل پاپولیشن از سامپل بگیریم. You got this idea? You got the idea about census and sample, difference between census and sampling.
means تجزیه تمام population. ها حسینه سنسس کی است؟ ما گفتم که اگر ما مکمل پاپولیشن را برای تجزیه بگیریم صحیح است اون سنسس است. اینجا ما چی گفتم که از پاپولیشن اگر ما یک پورشن بگیریم این ما چی میگیم؟ اون ما سامپل میگیم. صحیح اینجا ما سامپل گرفتیم صحیح است. و اگر ما مکمل پاپولیشن از سامپل اگر ما بگیریم به خاطر تجزیه کردن اگر ما مکمل پاپولیشن بگیریم صحیح است نو باز این چی است؟ این سنسس است. او باز چی می باشه؟ او باز سنسس می باشه. Now you got this idea Hasina? Okay, thanks. So now in next slide what we have, okay, data and the next we have information. خب همین چیزها را که ما تشریح میکنیم شما به درین نوشته کنین. اگر پیشتان سلایدز باشه چکتر اگر پیشتان باشه اونجا درین نوشته کنین که باز ترجمهش به درین نوشته کنین که باز داینده برایتان مشکل نباشه. خب خیر ما همین ویدیو در یوتیوب هم اپلود میکنیم باز برایتان در گروپ لینک شیر میکنیم مشکل نیست. خب what is data? Data or the values or measurement that variable describing an event can assume. Next, data means the raw material or statistical inquiry which have not passed any statistical process. What does it mean? میگه که data چی است؟ data همون measurement یا values است. پیچو تو اس کلاس کې ما پیریډ اخلم بیا میسج کړم زه خپل باندې. Okay, what is data? So is here I have mentioned that data is what? Data we can say these are the values or measurement that variable describing an event can assume. مقصد از یک ایونت اگر ما کدام values یا measurement را ما چی میکنیم جب میکنیم او را ما دیتا میگیم. مثال ما میگیم که height of the students in second class या weight of the students and second semester class. Okay, so now when we are collecting the data from the second semester class या the height of the all of the students of the second semester class, so that will be considered as a data. data چی است؟ مختلف values مختلف قیمت ها پیمایش ها هستند که او را ما جمع میکنیم به خاطر analysis. صحیح است؟ او را ما چی میگیم؟ او را ما data میگیم. یا پایین ما گفتیم را متریال است. را متریال یا statistical inquiries بتوسط statistical inquiries اگر ما کدام متریال کدام دیتا کدام آیتم دیتا ما اگر جمع میکنیم او را باز ما چی میگیم؟ او را باز ما دیتا میگیم. صحیح است؟ دیتا د عمومی تعریف دیتا چی است؟ the raw facts and figures. raw facts and figures. Look at this. Let me just write a definition.
raw facts and figures, we can call that is a data. Okay, but here in statistics we can say the collection of values or measurement for analysis. The collection of values or measurement for analysis to find a result. To find a result, that is what, that is a data. मुकम्मल वैल्यूज़ या कीमत हारा कि माँ जम कि सही पूरा माँ डेटा में है. माँ मिसाल दादम हाइट ऑफ द स्टूडेंट्स इन सेकंड सेमेस्टर सही से, या वेट ऑफ द स्टूडेंट्स इन सेकंड सेमेस्टर. इरो माची में कि मुकम्मल वेट हा या हाइट हा लंबाई मुकम्मल मौसलीन रहा अगर माँ जम के मुकम्मल डेटा रहा सही से, या मुकम्मल वैल्यूज़ हाइट रहा पूरा मची में कि पूरा मॉड डेटा में है. और शुड आई रिपीट इट? ओके, सो व्हाट इज डेटा? रॉ फैक्ट्स एंड फिगर इन जमा तारीफ रवान कह दें द चैट सही वो याद द स्टेटिस्टिक मा डेटा एक किस्म तारीफ में कि द कलेक्शन ऑफ वैल्यूज आर मेजरमेंट फॉर एनालिसिस टू गेट अ रिजल्ट. The collection of values or measurements for analysis to find the result. Okay. For data بدری مو میگم سایست دری data چیست data امو قیمت ها یا پیمایش ها را که ما جمع آوری میکنیم که بعد از این ما تجزیه میکنیم پورا ما چی میگیم data میگیم. سعی ما مثال ما دادم که مثال ما میگیم که height of the students. हाइट ऑफ द स्टूडेंट्स बदरी मची हाइट ऑफ द स्टूडेंट्स मकसद लंबाई या कद मौसलीन मौचिक में मिसाल डेटा और जमहरी में कि सही दयाक सिर्फ सही को आज़मी मो डेटा और जमहरी में कि मिसाल या मौसल 3.5 कदश است 2 3.4 است 3 است 3.8 است सही या 6 است. ये कुल शमी वैल्यूज़ के हस्त कि माँ जाम में किनम इरो माँ डेटा में सही कुल्लिश कि माँ वैल्यूज़ रजम में किनम या पैमाइशार माँ जम में किनम इरो माँ डेटा में या वेट ऑफ द स्टूडेंट्स सही मुकम्मल डेटा और मुकम्मल वैल्यूज़ रमा जम में किनम पूरा माची में किनम डेटा में कि बाद अजू माँ अमी डेटा एनालिसिस में किनम सही. कौन सवाल है बारे डेटा? डू यू हैव एनी क्वेश्चन रिलेटेड टू डेटा? ओके, इट्स क्लियर. नेक्स्ट व्हाट वी हैव इंफॉर्मेशन. Okay, so what is information? We can define information as what? Information is the process form of data. Okay, so when we are processing the data, so we will get the information. वक्त की more data और process में कि नहीं बहुत much में कि नहीं data वक्त की more process में कि नहीं बहुत more information में कि नहीं. Second data दयाक table मुकम्मल मालूमात मौजूद में बोशा. मिसाल
डेटा द یک مکمل टेबल موجود می باشه یک टेबल است او معلومات داره صحیح او چی است او د یک टेबल डेटा است مثال اینجا height of the students ما डेटा را جمع کردیم صحیح است مثال student ID می باشه صحیح است student name می باشه و height of the students می باشه for example name و height of the student مثال h چی است height of the student است اوکی so now این مکمل डेटा د یک टेबल موجود می باشه فار ایگزامپل ما چک میکنیم که ID 5 یا ID 7 نامش چی است فار ایگزامپل نامش چی است علی است فار ایگزامپل نامش علی است و 2.7 چی است ای هایتش است 2.7 نو علی را ما چی کردیم پروسس کردیم امی محصول را ما پروسس کردیم صحیح است دیتا این محصول را ما چی کردیم پروسس کردیم وقتی که این را ما پروسس کردیم از این ما معلومات گرفتیم امی معلومات را که ما گرفتیم this is called information دیتا مکمل دائمی टेबल موجود است مثال 20 محصولین است 30 محصولین است 100 محصولین است صحیح است این مکمل در یک टेबल مکمل دیتا موجود است خو انفارمیشن چی است هر کدومش را که ما پروسس کردیم هر کدومش دیتا را که ما پروسس میکنیم او رو ما باز انفارمیشن میگیم مثال ما گفتیم که آیدی که 7 است او محصول را چک که او هایتش چند است و نامش چی است نو باز این رو ما پروسس کردیم ما چک کردیم دیتایش صحیح است این پروسس امی دیتا امی ریکارد را باز ما چی میگیم که چی است این انفارمیشن است you got this فهمیدین انفارمیشن را کدام سوال است بسیار آسان است دیتا مکمل موجود می باشه ان پروسس فرم است در टेबल موجود است صحیح است و انفارمیشن چی است وقتی که ما پروسس کنیم ما کدام ریکارد ازی بگیریم صحیح است دو بازی یا ازی ما معلومات میگیریم this is called information مقصد کدام مشکل نیست دی آسان است got it sir okay next slide what we have let me check it okay sources of data in statistics we have two sources of data through which we are collecting the data primary source and secondary source وقتی که ما جمع‌آوری دیتا میکنیم ما از دو سورس از دو منبع ما دیتا را جمع میکنیم یک چیز یک پرایمری سورسز است دوم است سکندری سورسز پرایمری سورسز و سکندری سورسز بگید اینجا ما تعریف چی قسم نوشته کردیم investigator collect the data for the first time directly from the field example market survey by the investigator second secondary data investigator uses the data which is already collected and analyzed example internet websites books magazines office documents research done by other etc okay so now what we have what is the meaning of primary and secondary sources primary source उस source रहेगा कि ما खुद डेटा را جمع آوری میکنیم ما دیتا خود جمع میکنیم مثال ما چک میکنیم یک پروداکت یا مثال ما در مارکت چک میکنیم که مشتری کدام پروداکت را زیاد خوش داره مثال لباس ها لباس هستن یک کمپانی یک شرکت است و لباس را میفروشه فار ایگزامپل یا لباس را تولید میکنه او میخواد که ما مشتری را چک کنیم که مشتری یا در مارکت مردم
کدام لباس کدام دیزاین را خوش داره یا کدام لباس زیاد او میخره. نو باز این نفر میایه با مارکیت، او خود از مشتری نظریه میگیره یا نظریه مشتری میگیره که مقصد مشتری که هستن یا مردم که هستن کدام لباس کدام دیزاین را زیاد خوش داره. او میایه خود دیتا را جمع‌آوری میکنه، سروی میکنه. نو یک قسم جمع‌آوری دیتا که هستن او چیست؟ او پرایمری دیتا است. او خود دیتا را جمع‌آوری میکنه، نظریه مکمل مشتری یا مردم را میگیره از در مارکت. یک خویی است، این پرایمری دیتا است. دوم چی است؟ دوم سکندری دیتا است. سکندری دیتا مقصدی است که او دیتا از اول جمع‌آوری یک دیگه نفر امور جمع کرده و شما از اون معلومات میگیرید. مثال در وبسایت یک نفر دیتا را جمع کردن، با وبسایت انداختن، صحیح است، و شما از وبسایت امو دیتا را میگیرید، صحیح است، معلومات از اون دیتا میگیرید. یا مثال در کتاب یک نفر برای یک چیز معلومات نوشته کردن، صحیح است، دیتا موجود است، شما از اون کتاب دیتا را میگیرید، صحیح است. مثال سوم آفیس داکومنتس است، یا یک نفر در آفیس داکومنتس جور کردن، شما رفتین با مو آفیس از اونجا شما دیتا کلکت میکنید، صحیح است. یا ریسرچر دن یا دیگر ریسرچرز است، دیگر مردم ریسرچ کردن، تحقیق کردن، از امو شما دیتا میگیرید، نور سکندری دیتا میگیرید. نو فرق بین پرایمری و سکندری دیتا می است که سکندری دیتا شما اول دفعه خود دیتا جمع‌آوری میکنین، دیتا را خود جمع میکنین، کلکت میکنین. و سکندری دیتا مقصدی است که دیتا از اول موجود هستند، دیگر مردم اینا جمع‌آوری کردن، شما از اون دیتا معلومات میگیرید، انفارمیشن میگیرید. نوی سکندری دیتا است. امی فرقش است. اگر کدام سوال دارین شما پرسان کنید برای پرایمری و سکندری سورس دیتا. Okay, a simple definition for primary source of data and secondary source of data. So we can say the collection of data for the first time. The collection of data for the first time directly from the field. That is called primary data or primary source of data. Collection of data for the first time directly from the field is called primary data. Second CSS secondary data, collection of the data which is collection of data from the source or sources which already collect the data. सही सर प्राइमरी सोर्स या प्राइमरी डेटा कदम است اول تعریفش ما روان کردیم collection of data for the first time directly from the field. So that is called what? That is called the primary source of data or primary data. Second, what we have?
the collection of the data from the source which already collect the data. Secondary source ما گفتم که وقتی که ما دیتا جمعآوری میکنیم که او از اول موجود باشه، از اول کلکت شدگی باشه. صحیح است؟ این سکندری سورس است. و ما مثال هم دادیم که پرایمری دیتا شما خود میرین بجای میرین، صحیح است، هر جایی که شما رفتین از اونجا شما دیتا خود کلکت میکنین، صحیح است، او پرایمری سورس است. و سکندری دیتا که مردم از اول دیتا جمع کرده با وبسایت اپلود کرده، شما از اونجا دیتا میگیری، از کتاب دیتا میگیری، از مگزین، صحیح است، یا از آفیس یا کدام نفر تحقیق کرده شما از تحقیق دیتا میگیریم، صحیح است. نو او سکندری دیتا است. اگر کدام سوال دارید این شما پرسان کنین. If you have any question related to secondary and primary source of data, so you can ask. Okay, Hasina, you got it? Yes. Any other students? Safa, Sarah, Sunila, so you got this idea about the primary and secondary source of data? Okay, so next what we have, let me check. Next we have tools for collecting data. Tools for collecting data. हर वक्त कि ما بخوایم कि ما data را collect کنیم، صحیح است. So how will we collect the data? So the first is a case study and second is interviews. Then interviews is further divided: individual interviews, panel interviews, group interviews, pressure interviews, phone या digital interviews. So we can collect the data by studying different case studies. सही मुख्तलिफ केस स्टडीज़ में बाशा अबू केस स्टडीज़ मा स्टडी में गिन मिसाल एक नफर एक तहकीक कदन सही से या किताब नविश्ता कदन या द एक फील्ड कार कदन सही से द वेबसाइट मौजूद है पूरा मा मुतालिया में किनम आजू मा डेटा के कलेक्ट में किनम केस स्टडीज़ है सही मकसद पेश अजी मर्दुम के कार कदा बाशन डेटा रा कलेक्ट कदा बाशन वो एक बाय एक नतीजा रसीदा बाशा सही आजू की मा डेटा collect making him. So that is called what? That is called case study. ها استاد گفتیم که چی می باشد؟ سنیلا نفهمیدم شما چی پرسان کردین؟ I didn't got your point. What you mean? हाँ सही ज़रूर मैं तशरीह में गिनम खो केस स्टडी मकसद मगुफ्तम कि एक नफर एक टास्क या कार कद या डेटा गिरफ्ता बाशा और तजिया कदा बाशा और एक नतीजा रसीदा बाशन सही नो आजू की मा डेटा कलेक्ट में किनम जमावारी में किनम सही और केस स्टडी टूल में गया सही कि मकसद मिसाल ما با شما یک تاسک میتم صحیح یک اسایمنت با شما میتم صحیح دیتا با شما میتم و براتون میگم که دیتا را بگیرین صحیح است و شما این را تجزیه کنین و از یک نتیجه بگیرین صحیح است همون نتیجه که شما گرفتین اسایمنت کارخانگی به شما داده بودم صحیح است این کیس استدی است صد ما تاسک به شما دادم مختلف دیتا با شما ما دادم صحیح است مختلف ولیوز براتون دادم و گفتیم که این ولیوز هست امی ولیوز را شما کار کنین تجزیه کنین و یک نتیجه بگیرین عزیز صحیح نو باز شما از اون نتیجه میگیرین باز امور که ما مطالعه میکنیم از اون ما دیتا کلکت میکنیم مثال مختلف محصلین مختلف ما دیتا دادیم مختلف ریزلت مختلف نتیجه را گرفتن صحیح او کیس استدیز هست فهمیدین یعنی علی مثال ما مختلف डेटा براتون میتونم صحیح مثال height of the students ما براتون میتونم صحیح از سمستر اول سمستر دوم سمستر سیوم سمستر چهارم
و ما براتان میگیم که شما امی دیتا را تجزیه کنین که کدام سمستر محصلین زیاد هایت داره، قدش زیاد هستن. صحیح است؟ شما باز این را تحلیل میگیرید، تجزیه میکنین و هر محصل باز با یک نتیجه میرسانن. صحیح است؟ نو امی که استدیز هست. مختلف نفر، مختلف مردم کار کردن، صحیح تحقیق کردن، صحیح مختلف دیتا را استفاده کردن، با یک نتیجه رسیدن. صحیح. و ما باز وقتی که دیتا کلکت میکنیم از امون نفر که با یک نتیجه رسیدن، امون نتیجه دیتا که ما کلکت میکنیم صحیح است، او کستدیز هست. از او کستدیز ما نتیجه را کلکت میکنیم. فهمیدین یعنی عالی را؟ آسان است کستدیز. Okay, next, interviews. How will we collect the data? So this is a second tool for collecting the data. ای دوم یک टूल است که به خاطر چی است؟ که به خاطر جمع‌آوری دیتا است. به توسط ای ما دیتا را کلکت میکنیم. اول چی است؟ individual interviews. Interview it means collecting the data and take the result. حسینه مقصدش چی است؟ که استدیز مقصد یک نفر already سر یک نظریه کار کردن و با یک نتیجه رسیدن. صحیح است؟ و همون نتیجه را ما که از او کلکت میکنیم. so that is called what? That is called the data collection from case study. پیشتر ما براتون مثال دادم. صحیح است که ما مثال یک تاسک در صنف شما میتم. صحیح است؟ تاسک چی است؟ که شما مکمل هایت محصلین از هر سمستر چک کنین. صحیح است؟ مثال ما براتون دیتا میتم. صحیح است که امی دیتا هستن، شما چک کنین که کدام سمستر محصلین قدش زیاد هستن. نو مقصد شما هر محصل خود کستدی را کار کردین. صحیح است؟ دیتا را تجزیه کردین و باز آخر با یک نتیجه رسیدین. نو باز ما مکمل دیتا شما را باز ما کلکت میکنیم. نو مقصد هر محصل کستدی خود را چی کردن؟ دیتا گرفته بودن، با یک نتیجه رسیدن، از او باز ما دیتا را کلکت میکنیم. صحیح است؟ از هر نتیجه که هر محصل گرفتن، صحیح است، از او که ما دیتا کلکت میکنیم. This is called the collection of data from case study. اینجا نوشته است case study. CASESTUDY case study. دا چپتر نوشته است هنازلا. اوکی. انترویوز ما گفتم دوم टूल چی است؟ انترویو است. حسینه شما کیس استدی टूल رو فهمیدین که کیس استدی چی است؟ You didn't get the point. Okay, case study is nothing. صحیح است؟ just a task that is given to you. case study چی است؟ یک تاسک براتون میتن. صحیح است؟ با شما حسینه یک گپ هستیم که شما پشتو رو خو میفهمین. شما اگر با پشتو تشریح کنیم. حسینه کیس استدی مقصدی است. مقصد دا دی چې زه تاسو ته مثال یو کس یو تاسک ورکړل شوی دی، هغه مختلف کیس استدی کوي. صحیح دی؟ او هغه کیسز مطابق هغه تجزیه کوي، تحلیل کوي او اخر هغه په یو نتیجه باندې رسیږي چې هغه نتیجه واخلي. اوس یو کس غواړي چې زه ډیټا کلیکټ کړم. صحیح دی؟ نو تیزی هغه مختلف کیس سټډیز نه ډیټا راخلي. کیس سټډیز مقصد دا دی چې نور خلکو څه ټاسک څه کارونه کړي وي او هغه کارونو یو نتیجه یې اخیستې وي.
نو زه ډیټا کلیکټ کوم نو زه زم زه د هغو خلکو چې کوم کارونه کړي دي کوم ټاسک یې پرفارم کړي دي په خپل یو نتیجه ته رسېدلي دي زه د هغوی نتیجه راخلم د هغوی نظریه راخلم زه کلیکټ کوم ډیټا او بیا زه خپله یو تجزیه کوم نو کیس سټډي مقصد چې یو ټاسک وي یو کس یو ټاسک کړی وي د هغه ټاسک نه زه ډیټا راخلم او بالکل صحیح دی لکه زه یو کس یو کوم ټاسک پرفارم کړی وي یو کار یې کړی وي یو تحقیق یې کړی وي او د هغه تحقیق چې کوم ریزلټ راوتلی وي د هغې ریزلټ ډیټا زه کلیکټ کوم زه بیا خپل تحقیق کوم زه بیا خپل انالیسس کوم نو د کلیکشن چې د نورو خلکو ریسرچ نه زه کلیکټ کوم مقصد دا کیس سټډي ریسرچ دی یا سوري کیس سټډي ډیټا کلیکشن دی ها اوکی नेक्स्ट دیگه چی هست دیگه انترویوز هست ما دیتا به توسط انترویوز هم چی میکنیم کلکت کردن میتونیم این یک طول است یک سورس است یک منبع است که به توسط این ما یک دیتا کلکت یا جمع آوری میکنیم اینجا اول انترویوز مقصد این است که ما میرم ما پرسان میکنیم مختلف کوئسچنیرز ما جور میکنیم مختلف سوالات ما جور میکنیم ما پرسان میکنیم از یک نفر و باز از اون ما چی میگیریم مثال دیتا را کلکت میکنیم جمع آوری میکنیم نوی انترویوز هست که مختلف کوئسچنز می باشد مختلف پرسان سوال می باشد از اون صحیح است استاد صدا بند میشه شاید اینترنت ما ضعیف باشه یا از شما ضعیف باشه خیر ما امی ویدیو را لکچر را چین کردم ما خودم ریکارد کردیم باز اگر کدام پوینت صحیح نفهمیده باشین باز از یوتیوب امی ویدیو شما دیده میتونین باز ریکارد دست پیش ما خب دوم چی است انترویوز individual interviews panel interviews group interviews pressure interviews phone یا digital interviews هستن individual interviews مقصد این است که ما مثال در یک مارکت میرم پیشتر که ما براتون مثال دادم که ما چک میکنیم که در مارکت مردم کدام دیزاین لباس ها را زیاد خوش دارن صحیح است مثلا ما گفتم که یک شرکت است او شرکت چی میکنه لباس را تولید میکنه یک کمپانی است او میخواه که ما چی کنیم ما بریم ما در مارکت چک کنیم که مردم کدام دیزاین لباس ها را خوش دارن صحیح است نو باز ما انترویوز میگیریم انترویوز چی قسم گرفته میشه یا ما individual interviews میگیریم individual interviews مقصدی است که ما از هر نفر جدا جدا پرسان میکنیم صحیح است یک ای طریقه است ایرا individual interviews میگه دوم است پینل انترویوز مقصدی است که مختلف مردم رو ما میخوایم صحیح است و ما از زیاد مردم چی میکنیم پرسان میکنیم انترویوز میکنیم دیتا را جمع میکنیم صحیح است این دوم طریقه انترویو است سوم گروپ انترویوز است so we are making different groups between the peoples okay among the peoples and from different groups that we will ask questions and the group will give me answer and I will collect the data group interviews مقصد یہ است کہ ما مختلف groups جور میکنیم و از مکمل گروپ ما باز ما پرسان میکنیم و نظریه مختلف گروپس ما میگیریم صحیح است و به توسط این ما دیتا جمع میکنیم سوم چی است from population okay sir interview on the normal interview but here from population right interview ما از پاپولیشن هم گرفتم میتونیم صحیح است مقصد مکمل ما گفتیم که ما با مارکت میرم
در مارکت باز ما مختلف انترویوز ما میگیریم، صحیح است؟ از مختلف مردم ما در مارکت انترویوز میگیریم، از مختلف، یا ما یک ایریا رو چوز میکنیم، با او ایریا ما میریم، از امو ایریا، از امو منطقه که است ما دیتا را جمع آوری میکنیم، انترویو میگیریم، صحیح است؟ این یک انترویو، یک حالت انترویو است. خب پرشر انترویوز، what is a pressure interviews؟ pressure interview چی است؟ pressure interview او انترویو است که در این انترویو ما مختلف questions ما از مردم میکنیم. so we are asking different questions from the people. okay، ما از مختلف مردم پرسان میکنیم، صحیح است؟ مختلف questions می باشه یا questionnaires می باشه که به توسطی ما از مختلف مردم چی میکنیم؟ دیتا را جمع میکنیم. but the question will be related to stress. این مربوط مختلف stress می باشه. these will be different stress questions. okay، next we have phone یا digital interviews. the interviews that we are taking by using our phone calls or by using different emails system. بتوسط ایمیل اگر ما انترویو میگیریم یا بتوسط فون موبایل کالز اگر ما انترویو میگیریم، صحیح است؟ مختلف دیتا رو ما جمع آوری میکنیم. نو فون و دیجیتال و فون یا دیجیتال انترویوز هستن. Do you have any question related to this؟ پینل انترویو. اوکی، پینل انترویو صفحه اکسم است که یک پینل می باشه، مثال مردمی که کوشن می تبا دیگه مردم که از او دیتا کلکت میکنه، مختلف یک پینل می باشه، چندین مردم ششتم می باشه در یک پینل، صحیح است؟ او از مردم مختلف کوشنز که میکنه، این پینل انترویو میگه. مقصد یک پینل چوز میگه. در یک پینل یک انترویور است، یک انترویوی است. انترویور اون نفر است که او انترویو میگیره، انترویوی او است که او انترویو میته. نو انترویور که است او یک مکمل پینل می باشه، چندین نفر دو می باشه. ها یک موصل پرسان کردن که انترویو چی است؟ ها پینل انترویو رو فهمیدین؟ ها فور ایگزامپل پینل انترویو پیشتر که ما یک مثال دادم براتون. مثال چی بود؟ که مثال ما در مارکت چک میکنیم که مثال یک شرکت است، صحیح است؟ او چک میکنه که مردم کدام دیزاین لباس را خوش دارن، صحیح است؟ در این وقت ما چی میکنیم؟ ما دیتا از مردم جمع میکنیم، صحیح است؟ نو شرکت که است یک پینل چوز میکنه. پینل مقصد دو چندین نفر می باشه، صحیح است؟ او هر نفر خود کوشنز جور میکنه. او میخواه که ما در مارکت بریم، هر نفر میگه که ما در مارکت این سوال را پرسان میکنیم که شما کدام دیزاین، کدام کلر، صحیح است؟ لباس شما خوش دارد. نوعی مکمل چی میکنن؟ امی کوشنیرز یا کوشنز جور میکنه. خوی در یک وقتی که انترویوی می باشه، نفری که انترویو میگیره او
مقصد دامو گروپ مو چندین نفر می باشه، چندین نفر از او اینترویو میگیره. باز اون چندین نفر میره در مارکت میره، صحیح است. در مارکت باز هر نفر از شرکت که باشن صحیح او پرسان میکنه از مردم. می یک مکمل پنل می باشه. یا مثال ما یک مثال دیگه براتون میدم. فور ایگزامپل شما یک جاب، برای یک جاب شما اپلای کردین، شما در او جاب اینترویو میتین، شما میری اینترویو میتین. وقتی که شما رفتین اونجا، وقتی که شما اینترویو میتین، کسی که از شما اینترویو میگیره او یک پنل می باشه، چندین نفر در او شش تا می باشه. صحیح، یک پنل چندین نفر می باشه، هر نفر از شما باز پرسان میکنه. مثلا فیلد شما چی است، شما اکسپریانس شما چی است، این از شما پرسان میکنه. مختلف برای همون تاپیک مختلف پرسان میکنه، مختلف نفر از شما پرسان میکنه. این پینل انترویو است، مختلف چندین نفر در او شش تا می باشند. So that is called a panel interview. The interview that is conducted by many peoples, yeah, more than one people, yeah, more than one person, if conducting interview from you, so that is called a panel interview. One of your students asked a question that sir panel و group same as. No. So panel و group که است او same نیست. panel انترویورز کی است، نفری که از شما انترویو میگیره او چندین نفر می باشه، یک پنل می باشه. و گروپ چی است؟ گروپ مقصدی است که ما در مردم یک چند گروپس ما جور میکنیم. So we will make a group of peoples, okay, and that group we will have 5 or 6 persons, okay, and we will ask a question from all of those groups that we have made for the interview. The group چی می باشه؟ چندین نفر می باشه، چندین نفر در گروپ می باشه. مقصد ما گروپ جور میکنیم از مردم و باز ما از هر گروپ یک سوال میکنیم. مثال در صنف شما ما گروپس جور میکنیم، صحیح است. در صنف شما مختلف گروپس ما جور میکنیم و ما میخوایم که از شما ما دیتا یا ما مثال در صنف شما میخوایم که در statistic کلاس چند نفر یا چند student چیه satisfied در statistic کلاس. در صنف شما مثال ما 5 گروپ جور میکنیم، در هر گروپ مثال ما 3 نفر یا 3 ماسل رو ما میگیریم. در هر گروپ 3 ماسل می باشه، صحیح است. از هر گروپ ما پرسان میکنیم که نظریه این گروپ چی است، این گروپ چی است. ما پرسان میکنیم شما satisfied است یا satisfied نیست. نو هر گروپ کلکتیولی دو که مختلف نفر می باشه او یک جواب به ما میتن. صحیح است. گروپ انترویو است. پنل چی است؟ فور ایگزامپل در صنف شما مکمل یک فور ایگزامپل در پونتونی مورا مثال دایرکتور استادم دایی می باشه، منیجر است، کلش در صنف شما آمدن، صحیح است. او مکمل پنل هر نفر از شما یک پرسان میکنه، صحیح است. نومی گروپ نفری که از شما انترویو میگیره او یک پنل است. پنل انترویو و گروپ انترویو که در صنف از مواصلین ما یک گروپ جور میکنیم و هر گروپ نظریه خود به ما میتن. So that is called group interview and panel interview. Now you got the difference between the panel and group interview. A circle of many people collecting the same data and looking for the data about the same thing, like a group work about the same thing. بالکل زلا عمده چې دغه لپاره د خپ پینل ګروپ انټرویو لپاره نو صدف پینل اند گروپ انټرویو سیم نیست او یک رقم نیست. خب پینل let me just draw it, then you will understand it. Okay, for example اینجا یک پینل است. پینل چندین نفر داره، صحیح است. فور ایگزامپل 3-4 نفر گروپ سوری یک پینل داره. Okay, for example this is your class. E class شما است for example.
So here we have for example 20 students. اینجا ما 20 student for example داریم یا 30 students یا 30 محصلین ما داریم صحیح صدایی سن. خب این چی هست؟ این پینل هست و این صنف شما هست صحیح. این رو ما انترویور میگیم، انترویور که او انترویو میگیره از شما صحیح. این انترویور هست و این چی هست؟ این انترویوی هست از کسی که انترویو گرفته میشه صحیح. این را انترویور میگه. نو در این پینل 3 نفر هست. مثال در این استادم هست، در این دایرکتر، منیجر، رئیس پانزین فار اگزامپل هست. او هر نفر از صنف شما یک پرسان میگیره، یک سوال میگیره و از شما دیتا را کلکت میگیره. این را پینل انترویو میگه صحیح. مثال در این هر نفر خود پرسان میگیره از شما. That is called a panel interview. یک مکمل یک پینل هست. و گروپ انترویو چی هست؟ د گروپ مثال در صنف شما ما چندین گروپس جور میکنم. For example, I want to make different groups in your class. اینجا ما مختلف گروپس جور میکنیم. مثال در یک گروپ 3 نفر هست، در دوم گروپ هم 3 نفر هستن صحیح. امی قسم در سیم گروپ مثال 3 4 5 نفر هستن صحیح. و now I want to interview you. I want to collect data from your class. از صنف شما for example ما دیتا را کلکت میکنیم. پیشتر ما گفتم که دیتای چی ما چک میکنیم که محصلین از درس استاتستیک یا از درس استاتستیک چی است، راضی است یا مطمئن است یا نیست. اینجا ما از هر گروپ پرسان میکنیم. اینجا مختلف گروپس هست. در این گروپ 3 نفر است، در این گروپ 3 نفر، در این گروپ فار اگزامپل 4 نفر است. از هر گروپ یا نظریه هر گروپ ما میگیریم. So that is called a group interview and that is called a panel interview. In panel we will have multiple people which will take your interview, which will collect the data from your class. नहीं group panel interview should which is a group interview. म्हणजे ما مختلف groups जोड़ में गिनम. आज नफर की ما data collect में गिनम. आज दो ما مختلف groups जोड़ में गिनम. Now you got this idea. دیگه محصلین امی یک محصل ریسپانس آمدن میگه که ما فهمیدیم. دیگه محصلین فهمیدن یا نه؟ خب next we have pressure interviews. السلام عليكم. شما دیگه پرسان کردیم که پرشر انترویو چی است. پرشر انترویو او انترویو است که اینجا ما از انترویور که ما انترویو میگیریم صحیح او رو ما تست میکنیم. از انترویوی ابیلیتی صلاحیت اون نفر ما تست میکنیم. ما مختلف استرسفul questions ما پرسان میکنیم صحیح. مقصد او قسم سوالات رو ما میکنیم که مقصد مو از کسی که ما انترویو میگیریم که سر او فشار بیایه و ما همو ابیلیتی یا صلاحیت یمو نفر را ما چک میکنیم. مثال اگر ما شما را برای یک جاب for example if I want to select a person for a job so I will ask stressful questions. مثال برای مضمون ما یک پرسان میکنیم صحیح. مشکل سوالات را که ما پرسان میکنیم صحیح که ما ابیلیتی یا صلاحیتی امو انترویور که است انترویوی که است از نفری که ما انترویو میگیریم. نوی قسم انترویو را باز ما چی میگیم؟ ما میگیم که انترویو چی است؟ pressure interview است. Look at this.
In stress interview या in pressure interview, the candidate is being tested on his या her ability to handle pressure or adverse behavior. ای ما مشکل سوالات رو پرسان میکنیم، ما چک میکنیم که امی یا دیتا رو ما کلکت میکنیم از امون نفر که مقصد ای how this person is handle a stressful environment. فهمیدین؟ یعنی پرشر مقصد استرس یا دباو، ما دباو میگیم، شما نمیفهمون که چی میگین بدری امیره. فشار pressure interview فشار interview که میشه. Okay, got it. Next we have phone या digital interviews. The interviews या the data that we are collecting through our phone calls या we are collecting a data through digital media by using different emails या okay, to pressurize the person with tough and hard a question to check their ability. Exactly, absolutely, you are right, Hinazala. So your idea is absolutely right for pressure interview. Okay. Any other, if you have any question related to all these interviews, individual, panel, group, pressure, phone or digital interviews, so you can ask. Okay, it's clear. Next, what we have, tools for data collecting. The third tool through which we are collecting the data is the survey or questionnaires. Okay, and the fourth one is library and documents. So the data that we are collecting, so the next tool is survey. So we are doing خیر انشالله ما امی لکچر را باز اپلود میکنیم در یوتیوب، باز شما از اونجا دیده میتونین اگر حال صدای ما درست نمیایه برتان. سروی انترویو هسته. So survey is the next tool for the collection of data. So in case of survey, so we are collecting the data by giving questionnaires, and that questionnaires will be structured or semi-structured or non-structured. ما survey میکنیم، مختلف questionnaires ما جور میکنیم. questionnaires مقصد یہ است که ما مختلف questions جور میکنیم. صحیح است؟ بتوسط امو questions ما دیتا را کلکت میکنیم. او question چه قسم می باشه؟ یا structured می باشه، یا semi-structured می باشه، و یا non-structured می باشه. So now, what is structured, what is semi-structured and non-structured questionnaires? Structured questionnaires او questionnaires هستن که او questionnaires از اول نوشته می باشه. مثال در یک ورق question نوشته میکنن که مقصد ما این question را پرسان میکنیم و با توسط امی question ما دیتا را کلکت میکنیم. او چی است؟ او structured questionnaires است یا structured survey است. یک non structured است. non structured مقصد یہ است که در وقتی که ما دیتا کلکت میکنیم questions already given نیست، randomly question پرسان میشه. So that is called what? That is called the non structured questionnaires. You got this idea about structured and non structured questionnaires? فهمیدین یعنی structured و non structured questionnaires؟ semi-structured خیلی ما میگیم براتون. صحیح است؟ semi-structured طال ما تشریح نکرد. questionnaires, the paper of different types of question is called questionnaires. مثال هر وقتی که شما ارزیابی یک استاد میگینی فور اگزامپل، برای شما یک ورق میتن، صحیح ورق ارزیابی براتون میتن، در اون مختلف questions می باشه. مثال
طریقه استاد درست است یعنی اوجه نوشته می باشه بله خوب نیست یا نخیر بیخی درست نیست صحیح این مختلف سوال اونجا نوشته می باشه و اونجا جوابش هم می باشه صحیح است the question answer yes no می باشه یا مثال می باشه که مقصد it's good worse یا not good صحیح است So, एक सम जवाब मतलब क्वेश्चन में बाशा वो जवाब में बाशा बर्तन नम एक सम क्वेश्चनियर्स बर्तन दादा कि मैं सही से दा वक्त अर्ज़ाबी अमीर मार्क क्वेश्चनियर्स में वक्त की अर्ज़ाबी या कोस्ताद में शा फमीदिन क्वेश्चनियर्स रहने ओके नुबाज अमी क्वेश्चनियर्स बदून सॉरी बसे नवास्ता याक स्ट्रक्चर्ड सर्वे क्वेश्चनियर्स में बाशा या अनस्ट्रक्चर्ड सर्वे क्वेश्चनियर्स में बाशा स्ट्रक्चर्ड ई किस्म आस्ता फॉर एग्जांपल ई नफर आस्ता ई इंटरव्यू में गिरा okay this is a person which want to take an interview from this person interview of this person नो ये इंटरव्यू में गिरा भाई क्वेश्चनियर्स दादा हमेशा ओले इन फर पर्सन में गिना क्वेश्चंस में गिना हो अगर ये क्वेश्चन अगर आजवल ऑलरेडी अगर डिफाइंड बाशा कि मकसद अमी सवाला बायत पर्सन शा बितून याजी कुदम दिगा सवाल बायत पर्सन नशा इंजे मिसाल 5 सवाल आस्ता 6 आस्ता दा 20 सवाल आस्ता सही मुख्तलिफ सवालों में बाशा ऑलरेडी गिवन आस्ता कि मकसद अमी सवाला बायत पर्सन शा we structured questionnaires आस्ता वो अगर सवाला पर्सन में शक्यू as a whole defined नहीं आस्ता as a whole defined न बाशा सही मतलब randomly सवाल पर्सन में शा that is called what that is called the unstructured questionnaires you got the difference between the structured and unstructured questionnaires do you have any question related to this हाँ बाद अजी चीज़ बाद अजी सेमी स्ट्रक्चर्ड आस्ता सेमी स्ट्रक्चर्ड मकसद ये आस्ता कि अगर ही नफर आजी इंटरव्यू में गिरा या वरक मिसाल दादा में शकी दो ऑलरेडी गिवन क्वेश्चन आस्ता सवाला इन जब में बाशा सही so the question will be already given in this paper so this question will ask from the interviewee सवाला आजी इंटरव्यू आज नफर के इंटरव्यू गिरफ्तार में शा सही इस सवालारम पर्सन में कि ना ई नफर के ई खुदम सवालारा पर्सन में कि ना कि दई मौजूद न बाशा सो दिस इज ओपन हैंडेड क्वेश्चनियर्स आजिम पर्सन का नाम तो ना वो या वो खुदम या सवाल जोर में कि ना जो पर्सन का नाम तो ना randomly so this person can also randomly ask question from this person and can also ask questions which are already given in this paper. The paper question की given us the azim person का नाम है तो ना वो खुद openly वो question person का नाम है तो ना ये unstructured वो structured गुफ्ता में तो नहीं किया मजमुए अमिदू आस्ता फॉर्मी नहीं रहा semi-structured. Do you have any question about semi-structured? Yes, he can skip questions, no problem. This is open interview. Says
هسینا او سوالا را چیم کدام میتونه سکیپم کدام میتونه تو میگه که ما مثلا این سوال را پرسان نمیکنیم دیگه سوال را ما پرسان میکنیم او سکیپم کدام میتونه Okay, next library and okay. Sir, these three simply we can say one is prepared question for interview, another which will be asked at the moment without preparation, and semi is the combination of both structured and non-structured. Exactly, Zala. Exactly, absolutely, you are right. So during the interview when we have already given questions, so we can ask questions from those questions, not outside those questions. So that is structured, non-structured, which can openly we ask questions. As paper सवाल हमेशा बिदूनी paper सवाल हमेशा outside paper सवाल हमेशा सही sorry is semi structured असतं व non-structured कदम असतं कि सवाला given नहीं सर randomly person में सवाला सही so yes Zala you are absolutely right हाँ सारा semi structured मकसद ये है इन जमा मिसाल लादम कि मिसाल अगर इन नफर आजी नफर इंटरव्यू में गिरा सही भाई एक पेपर दादा में शा बाजी आजू पेपरम पर्सन कदम में तो ना वो बिदुनी आजू पेपरम पर्सन कदम में तो ना वो इसी में स्ट्रक्चर्ड है ये इख्तियार दार कि मकसद आज पेपरम पर्सन करें वो बिदुनी आज पेपरम बायद वो पर्सन कदम में तो ना मकसद मुश्किल नहीं है वो इसी में स्ट्रक्चर्ड है फॉर्मिंग सारा इराली Okay, next library and documents. Each is the yak tool बहातरी कलेक्ट करदाने डेटा असतं सहीच मकसद आज इंटरनेट मा डेटा कलेक्ट करदा मेतोनिम दोम आज बुक आज किताबों मा डेटा कलेक्ट करदा मेतोनिम आज journals मकसद these are different databases in which we have different research so the online मुख्तलिफ databases असतं कि दही मुख्तलिफ तहकीक आज तक आज अवल मर्दम तहकीक करें सही दही मौजूद است द जर्नल्स आजुन जब मॉ डेटा कलेक्ट करें मेतोनिम या मुख्तलिफ दीगर डॉक्यूमेंट्स است बे इंटरनेट मौजूद است या एक नफर नविश्ता करें सही हालत या किताब अगर बाशा आजुन मॉ डेटा कलेक्ट करें मेतोनिम मैगजीन्स است आज मैगजीन मॉ डेटा कलेक्ट करें मेतोनिम नी मुख्तलिफ टूल्स बुत मुख्तलिफ सोर्सेज मुख्तलिफ मनबा बुत कि आजुन मॉ डेटा कलेक्ट करें मेतोनिम how non-structured sunila non-structured او questionnaires असतं कि वो सवालात दवारक नविश्ता नमी बाशा पेशतर ما مثال دادم कि در صنف شما یک ورق ارزیابی میاد صحیح است ورق ارزیابی که در صنف شما میارن صحیح است او structured است مثلا امو question امو سوالات شما پرسان میشه نو structured است non structured مثال یک نفر میاد در صنف شما مثال رئیس پانزهی می باشن صحیح است او رندملی سوالا پرسان میکنه صد او سوالات دورک نوشته نمی باشه او رندملی اوپنلی سوال پرسان میکنه او نان استراکچرد است فهمیدین ایرا structured or non-structured okay next what we have
Okay, so this was the end of chapter 1. So inshallah in next chapter then we will start some numericals. So this was different terminologies and data collection, population, samples that I have discussed in this chapter. So inshallah in next chapter I will start the numerical work of statistics. So if you have any question related to this chapter, so you can ask. Questionnaire is nothing, just to ask questions. Pursan kadan, sawalat. Okay, look at this. Questionnaire is what? A set of printed or written questions with a choice of answers devised for the purpose of a survey or statistical study. That is questionnaires. صد با یک ورق سوالا را دیسپلی میگه، سوالا را نوشته میگیره و جوابش می باشه. پیشتر که ما ارزیابی براتون گفتم که مثلا یک پوینت می باشه، یک سوال می باشه، اونجا جوابش می باشه. صحیح است؟ جوابش که فور ایگزامپل میگه که do you satisfied from the lecture contents of the teacher, yes or no. So these are the two answers. So the question is, do you satisfied from the contents of the lectures of the teacher? این سوال است و جوابش چی است؟ yes or no. صحیح؟ نوعی questionnaires است. همین قسم دیگه سوالا پرسان می باشه و جوابش می باشه. No problem. I will send you the chapters in group. I will also share a book picture in the group. If you are willing to buy a book, you can buy a book. No problem. But those students who are not buying the book, so I will share my slides. خب بس است درس. اگر کدام سوال در این چپتر باشه شما پرسان کنین.